خون. عجله بخون. آره بخون. زهر مال بخون سارا بخون. من نیست. بخون بذار اینقدر سخته. اهل کاشانم روزگارم بد نیست. یه قدمیان بخونیم. اوکی بخون تو بدم. اهل کاشانم روزگارم بد نیست. تکنانی دارم خورده هوشی سر سوزن شوقی. مادری دارم بهتر از برگ درخت. دوستانی بهتر از آب روان. و خدایی که در این نزدیکی. لای این شبوها پای آن کاج بلند. روی آگاهی آب روی قانون گیاه. من مسلمانم. قبله‌ام یک گل سرخ. جانمازم چشمه مهرم نور. دشت سجاده من. دشت سجاده من. من وضو با تپش پنجره ها میگیرم. در نمازم جریان دارد ماه جریان دارد. در نمازم جریان دارد ماه جریان دارد تی. سنگ از پشت نمازم پیداست. همه ذرات نماز همه ذرات نمازم متبلور یکم با احساس بخون. همه ذرات نمازم متبلور شده است. من نمازم را وقتی میخوانم که اذانش را باد گفته باشد سر گل دسته سر. من نمازم را پی تکبیرة الاحرام علف میخوانم. پی قد قامت کعبه ام بر لب آب. کعبه ام زیر عقاقی ها. کعبه ام مثل نسیم میرود باغ به باغ میرود شهر به شهر. حجرالاسود من روشنی باغ است. باغ شهر. فارسی هم بلد نیستی بخونی؟ اهل کاشانم پیشم نقاشی. گاهی قفسی میسازم با رنگ میفروشم به شما. گاهی قفسی میسازم با رنگ میفروشم به شما تا به آواز شقایق که در آن زندانی دل تنهاییتان تازه شود. چه خیالی میدانم. پرده‌ام بی جان است. خوب میدانم حوض نقاشی من بیماهی. اهل کاشانم. نسیم شاید برسد به گیاهی در هند به سفالینه ای از خاک سیاه. به گیاهی در هند به سفالینه ای از خاک سیاه. نه سفال میاد. فارسی رو پاس بدارین. نسیم شاید به زنی فاحشه در شهر بخارا برسد. پدرم پشت دوباره این سخته رو من میخونم. پدرم پشت دوباره آمدن چلچله ها پشت دو برق. پدرم پشت دو خوابیدن در مهتاب. پدرم پشت دو خوابیدن در مهتاب. پدرم پشت زمان ها مرده است. پدرم وقتی مرد آسمان آبی بود. مادرم بیخبر از خواب پرید. خواهرم زیبا شد. پدرم وقتی مرد پاسبان ها همه شاعر بودند. مرد بقال از من پرسید چند من خربوزه میخواهی؟ من از او پرسیدم دل خوش سیری چند. پدرم نقاشی میکرد. تار هم میساخت تار هم میزد. خط خوبی هم داشت. باغ ما در طرف سایه دانایی بود. باغ ما جای گره خوردن احساس و گیاه. باغ ما نقطه برخورد نگاه و قفس و آینه بود. باغ ما شاید قوسی از دایره سبز سعادت بود. میوه کال خدا را آن روز می‌جویدم در خواب. آب بی فلسفه می‌خوردم. درست خوندی. آب بی فلسفه می‌خوردم. توت بی دانش می‌چیدم. تا اناری ترکی برمی داشت دست فواره خواهش میشد. تا چلوی میخوان سینه از ذوق شنیدن میسوخت. گاه تنهایی صورتش را به پس پنجره میچسباند. شوق میآمد دست در گردن حس میانداخت. فکر بازی میکرد. ببین شعرهای سهراب الف به اینا نذار همینجوری بعد بخونی. تا اناری ترکی برمی داشت دست اینجوری که خوندیم. زندگی چیزی بود مثل یک بارش عید، یک چنار پرسار. زندگی در آن وقت صفی از نور و عروسک بود. یک بغل آزادی بود. زندگی در آن وقت حوض موسیقی بود. طفل پاورچین دور شد کم کم در کوچه سنجاقک‌ها. بار خود را بستم رفتم از شهر خیالات. این قراره سبک باشه غلط نوشته اینجا غلط سبکه. بار خود را بستم رفتم از شهر خیالات سبک بیرون. دلم از غربت سنجاقک پر. من به مهمانی دنیا رفتم. من به دشت اندوه. من به باغ عرفان. من به ایوان چراغانی دانش رفتم از پله منصب بالا تا ته کوچه شک. تا هوای خنک
تا شب خیس محبت رفتم. من به دیدار کسی رفتم در آن سر عشق. رفتم تازه تا چراغ لذت، تا سکوت خواهش، تا صدای پر تنهایی. چیزها دیدم در روی زمین. کودکی دیدم ماه را بو میکرد. این چیزا عجیبه، با حس بخون خانومم. شما رد میشید زود. قفسی دیگر حالا من پی ام بدی الان. اینو من میخوام قراره تورش کنم. ای خدا دارم شده تو ضبط میکنم. خب بگو میخونم. ما یه استاپ میریم اینجا تا ساناز خانم چتشونو بکنه. میریم میساب کن. سازیشه خیلی زیاد اینو نگاه کن. بگو. خب کجا بودیم؟ همین کودک دیدم ماه را بو میکرد. قفسی بیدرد دیدم که در آن روشنی پرپر میزد. نردبانی که از آن عشق میرفت به بام ملکوت. عشق خیلی کلمه زیبایه. عشق. آفرین. نردبانی که از آن عشق میرفت به بام ملکوت. من زنی را دیدم که نور در هاون میکوبید. در سفره آنان. جواب اینو بده تو. زهر در سفره آنان نام بود، سبزی بود، دوری شبنم بود، کاسه داغ محبت بود. من گدایی دیدم در بدن میرفت، آواز چکاوک میخواست. و سپوری که به یک پوسته خربزه میبرد نماز. بره‌ای را دیدم بادبادک میخورد. من الاغی دیدم یونجه را میفهمید. در چراگاه نصیحت گاوی دیدم سیر. شاعری دیدم هنگام خطاب به گل سوسن میگفت شما. من کتابی دیدم واژه‌هایش همه از جنس بلور. طاقتی دیدم از جنس بهار. موزه‌ای دیدم دور از سبزه. مسجدی دور از آب. کیف کرد. سر بالین فقیهی نومید کوزه‌ای دیدم لبریز سوال. قاطری دیدم بارش انشا. اشتری دیدم بارش سبد خالی پند و امثال. عارفی دیدم بارش تنناها یا هوه. من قطاری دیدم روشنایی می‌برد. من قطاری دیدم فقه می‌برد بچه سنگین میرفت. من قطاری دیدم که سیاست می‌برد بچه خالی میرفت. من قطاری دیدم تخم نیلوفر و آواز قناری